همین دو شعر دارد تیغ سینا زبان مادری اگر 5-6 لفظ دنیا قطعه همیره و زبانهای خارجی کنیم پیشکش مردم کنیم مردم برای همین بزرگ شده آمده همین سرزمین را زیارت میکنن با یک قلم ای پیدا شدن ملت وارثی میکنن با قلم این آن هر کجا دعوای سینا میکنند تا به بام شهرت عالم گذارند نردبان لیک سینا آنقدر این بام را برداشته است این آن کی میتواند نردبان ماند برای از ازل داروی تاجیک ریشه خار است بس لیک تا 70 پشتش بوی سینا میکند دوش میبایست تاجیک با علی آرد بدست چون نبود از غیر دردی بیدوا نقلی دیگر گرچه حرف و دفتر و دیوان او مشهور بود در سری دیوان و دفتر رودکی اشکور بود ساعت سلجوق به سوی کافیان میراند است در میانش تیر و تیغ جانستان میراند است خلق تاجیک تیغ جانبخشای سینا را گرفت تیغ جانبخشای سینا روی دنیا را گرفت شب به حال با اون مادر شب به حال اون مادری تاجیک این فرزندی این خیلی فرزندهای بزرگ برای حمایت آبروی ملت تولید کردند